سرخط مهمترین خبرها. تلاش ناکام شورای امنیت برای توقف جنگ. ترامپ از ادامه جنگ میگوید و پزشکیان از شروط پایان درگیری. هیچ نیروی هوایی ندارند، هیچ سیستم کنترلی ندارند. گزارش تازه سازمان ملل درباره افغانستان. با وجود ثبات نسبی امنیتی، بحران انسانی و اقتصادی ادامه دارد. که راپور در مورد افغانستان هم میتون به خاطر هدف پروگرام‌های یا پالیسی کشورهای برخورد جان این کارا صورت میگیره. انتقاد دوباره ترامپ از خروج امریکا از افغانستان. او آن روز را شرم‌آورترین روز تاریخ امریکا خواند. ځکه دوی په زور راغلي او دوی په رضا نه وتل، دوی په سوال او گزارۍ نه وتل. بیننده های گرامی، سلام بر شما. با بسته خبر این ساعت میز خبر از آفاق خوش آمدید. امروز 21 هوت 1404 هجری شمسی است که مصادف است با 12 مارچ 2026 میلادی. من فردین سعیدی هستم. مشروع خبرها. در 13مین روز جنگ امریکا و اسرائیل علیه ایران، دونالد ترامپ اعلام کرد که ارتش امریکا به همه اهداف جنگ دست یافته، اما درگیری ها فعلا ادامه خواهد داشت. در مقابل، مسعود پزشکیان پذیرش حقوق ایران، پرداخت غرامت و تضمین های بین المللی برای جلوگیری از تجاوزهای دوباره را شروط پایان این جنگ دانست. جنگ امریکا و اسرائیل علیه ایران وارد 13مین روز خود شده است. موج حملات هوایی امریکا و اسرائیل و پاسخهای موشکی ایران همچنان ادامه دارد و چشمانداز پایان این بحران در منطقه هنوز روشن نیست. دونالد ترامپ رئیس جمهور امریکا در تازه‌ترین سخنان خود درباره جنگ با ایران گفت که ارتش امریکا به همه اهداف خود در این جنگ دست یافته است، اما فعلا جنگ ادامه خواهد داشت. آنها عملاً به انتهای راه رسیدند. این به این معنا نیست که ما فوراً جنگ را پایان خواهیم داد، اما آنها هیچ نیروی دریایی ندارند، هیچ نیروی هوایی ندارند، هیچ سیستم کنترلی ندارند. اما رئیس جمهور ایران شروط پایان جنگ را پذیرش حقوق ایران، پرداخت غرامت و تضمین بین المللی برای جلوگیری از تجاوزهای دوباره عنوان کرد. در تماس با رؤسای دولت‌های روسیه و پاکستان ضمن اعلام التزام جمهوری اسلامی به صلح و آرامش در منطقه تاکید کردم تنها راه پایان جنگی که با آتش افروزی رژیم صهیونیستی و امریکا آغاز شده، پذیرش حقوق مسلم ایران، پرداخت غرامت و الزام قاطع بین المللی به عدم تجاوز مجدد آنان است. شورای امنیت سازمان ملل نیز دیروز 2 نشست اضطراری درباره این جنگ برگزار کرد. در یکی از این نشست‌های شورای امنیت، پیشنویس قطعنامه برای توقف فوری جنگ و پایان حملات نظامی به ایران از سوی روسیه ارائه شد، اما این طرح به دلیل 2 رأی مخالف در شورای امنیت تصویب نشد و عملاً تلاش برای برقراری آتش‌بس در این مرحله ناکام ماند. اما در نشست دیگر، شورای امنیت قطعنامه‌ای را تصویب کرد که در آن از ایران خواسته شده است حملات خود به کشورهای خلیج فارس را فوراً متوقف کند. نماینده ایران در سازمان ملل این تصمیم شورای امنیت را بی‌عدالتی آشکار توصیف کرد و گفت که حملات امریکا و اسرائیل به ایران باعث کشته شدن بیش از 1300 غیر نظامی و زخمی شدن هزاران نفر شده است. این قطعنامه ظلم آشکار علیه کشور ما است که قربانی اصلی یک اقدام تجاوزکارانه و واضح است. آنچه در شورا اتفاق افتاد نشان می‌دهد که ملاحظات سیاسی بر منشور سازمان ملل متحد برتری دارد. این قطعنامه واقعیت‌های موجود را تحریف کرده و عمداً دلایل ریشه‌ای بحران کنونی را نادیده می‌گیرد. ایالات متحده و اسرائیل با حمله به ایران در 28 فوریه جنگ را آغاز کردند. ایران به استفاده از حق خود برای دفاع از حاکمیت و تمامیت ارضیش ادامه می‌دهد. همزمان با این تحولات سیاسی، درگیری‌های نظامی در منطقه نیز شدت گرفته و ایران در واکنش به حملات امریکا و اسرائیل اهداف در خلیج فارس از جمله امارات متحده را هدف قرار داده است. ارتش رژیم اسرائیل نیز از شلیک موج تازه‌ای از موشک‌های ایران به خاک خود خبر داده است. ادامه جنگ باعث افزایش قیمت جهانی نفت و بالای $100 شده و آژانس بین‌المللی انرژی برای مهار بحران اعلام کرده که صدها میلیون بشکه نفت از ذخایر استراتژیک وارد بازار خواهد شد. این جنگ اکنون به یکی از بزرگترین بحران‌های نظامی خاورمیانه در سالهای اخیر تبدیل شده است.
با وجود تلاش‌های دیپلماتیک نشانه‌ای از توقف فوری این درگیری دیده نمی‌شود و بسیاری از تحلیلگران هشدار می‌دهند که در صورت ادامه این روند جنگ ممکن است به درگیری گسترده‌تری در سراسر خاورمیانه تبدیل شود. دبیرکل سازمان ملل در گزارش تازه خود به شورای امنیت وضعیت امنیتی، سیاسی، اقتصادی و بشردوستانه افغانستان را بررسی کرده است. در این گزارش آمده است که با وجود ثبات نسبی در بخش امنیت و پیشرفت‌های در مبارزه با مواد مخدر، افغانستان همچنان با چالش‌های جدی اقتصادی و انسانی روبرو است. نصران امیری گزارش می‌دهد. دبیرکل سازمان ملل متحد در گزارش روبار خود به شورای امنیت وضعیت افغانستان را در بخش‌های سیاسی، امنیتی، اقتصادی، بشردوستانه و مبارزه با مواد مخدر بررسی کرده است. در این گزارش تاکید شده است که با وجود ثبات نسبی در حوزه امنیت، افغانستان همچنان با چالش‌های جدی اقتصادی و انسانی روبرو است. در بخش امنیتی این گزارش آمده است که رویدادهای امنیتی در افغانستان طی 3 ماه اخیر 27.8% افزایش یافته است. تنها از نوامبر 2025 تا جنوری 2026 در مجموع 2660 رویداد امنیتی ثبت شده است. همچنین این گزارش به تنش‌های مرزی میان افغانستان و پاکستان اشاره دارد که در نتیجه آن حدود 50 غیر نظامی کشته و زخمی شده‌اند. با این حال شمار از آگاهان سیاسی میگویند که سازمان ملل بیشتر تحت تاثیر سیاست‌های قدرت‌های بزرگ است و گزارش‌هایش در افغانستان بازتاب دهنده منافع همان کشورها است. سازمان ملل متحد به نفع کشورهای جهان سوم کار نمی‌کنند یا پالیسی‌های مشخص و خود از ابرقدرت‌های جهان که یا را ساختن و بودجه برشان میده به خاطر اهداف مقاصد از وا میگیرن و او را انعکاس میتونن ولی میکنی که راپور در مورد افغانستان هم میتونن به خاطر اهداف پروگرام‌های یا پالیسی کشورهای ابرقدرت جهان این کارا صورت میگیره. در این گزارش همچنین آمده است که افغانستان همچنان با بحران انسانی گسترده روبرو است. تنها در سال 2026 حدود 21 میلیون تن به کمک‌های بشردوستانه نیاز دارند و برای رسیدگی به این وضعیت 1.7 میلیارد دلار کمک مالی لازم است. همچنین 17.4 میلیون تن در کشور با ناامنی شدید غذا مواجه‌اند. در کنار این اقتصاد افغانستان نیز با چالش‌های جدی روبرو است. بر اساس ارزیابی بانک جهانی، تولید ناخالص داخلی سرانه در سال مالی 2025 حدود 4% کاهش خواهد یافت. بازگشت گسترده مهاجران، کاهش کمک‌های بین‌المللی و اختلال در تجارت به ویژه در مرز با پاکستان فشار سنگین بر اقتصاد کشور وارد کرده است. در همین حال برخی از آگاهان میگویند که انزوای افغانستان از سوی شمار از کشورها اقتصاد کشور را تضعیف کرده است. انزوای افغانستان بسیار به ضررش تمام شده و هر قدر افغانستان از این انزوا خارج شود به اندازه بر وضع اقتصاد کشور تاثیر مثبت خواهد داشت. در گزارش دبیرکل سازمان ملل متحد نیز آمده که در سال 2025 حدود 2.78 میلیون افغان به کشور بازگشتند. بیش از 1.9 میلیون تن از ایران، نزدیک به 900,000 تن از پاکستان و 17,000 تن از ترکیه. بسیاری از بازگشت کنندگان فاقد اسناد هویتی رسمی اند و با مشکلات جدی معیشتی و سکونتی روبرو هستند. خواهش اکثریت افغان‌ها است که ملل متحد افغانستان از یاد نبره و همچنان دونرها هم با ملل متحد کمک کنند تا ملل متحد بتانه در افغانستان بعضی از پروگرام ها را تمویل کرده بتانه. ما میدانیم که آمدن مهاجرین، این جنگ هایی که فعلا میشه، اینا همه بر اقتصاد افغانستان تأثیرات منفی خود میگذارم. گفتنی است که 3 روز پیش در نشست شورای امنیت سازمان ملل درباره افغانستان، سرپرست یونما هشدار داد که ادامه انزوای افغانستان میتواند بی‌ثباتی، مهاجرت گسترده و تهدیدهای هراس‌افکنی را افزایش دهد. دونالد ترامپ رئیس جمهور امریکا بار دیگر از نحوه خروج نیروهای امریکایی از افغانستان انتقاد کرد و آن را شرم‌آورترین روز در تاریخ امریکا خواند. او همچنان از باقی ماندن تجهیزات جنگی امریکا در افغانستان نیز انتقاد کرد. آناهیتا اندر گزارش می‌دهد. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا بار دیگر از سیاست‌های حکومت جو بایدن رئیس جمهور پیشین این کشور در پیوند به خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان انتقاد کرد و این اقدام را شرم آورترین روز در تاریخ آمریکا خواند. او گفت که در دوره اول ریاست جمهوریش نیز قصد خروج نیروها را داشته، اما این روند باید با عزت و قدرت انجام می‌شد. ترامپ همچنین از باقی ماندن تجهیزات نظامی و هواپیماهای جنگی آمریکا در افغانستان انتقاد کرد و گفت که ارزش هر یک از هواپیماهای جنگی باقی مانده در افغانستان به حدود $150 میلیون می رسید.
آنها همه تجهیزات را پشت سر گذاشتند. من گفته بودم هر قطعه تجهیزات باید با ما خارج شود. آنها گفتند بهتر است هواپیماها را بگذاریم بمانند. من گفتم چرا بهتر است؟ گفتند از نظر هزینه بهتر است، اما این بی معنی است. وقتی یک جنگنده نو به ارزش 150 میلیون دلار دارید، تنها باید به آن سوخت بدهید و آن را بیرون ببرید. این کاملا مضحک است که بگویند گذاشتن آن بهتر است. در همین حال برخی از آگاهان سیاسی میگویند که امریکا با هدف دسترسی به منابع و ایجاد پایگاه دائمی افغانستان را اشغال کرد، اما مردم کشور در برابر حضور نیروهای خارجی مقاومت کردند و سرانجام آنان را وادار به خروج ساختند. فکر کوم چې د دوی راتګ غیر قانوني و او دوی په ظالمانه ډول افغانستان اشغال ک د افغانستان د نیول لپاره بانه وکړه او چې کله وتل د افغانستان د خلکو حق و چې باید دوی وباسي، ځکه دوی په زور راغلی او دوی په رضا نه وتل، دوی په سوال او په زارۍ نه وتل، دوی د ډیپلوماټیکو اصولو په بنیاد بیرته نه وتل. دوی غوښتل چې افغانستان یو دایمي پایګاه وي. دغسې ویناوې دي چې افغانان باندې یوه بله نوې صفحه د جګړې را داخلول او دغه نننۍ جګړه چې په افغانستان کې هوایي بریدونه او ځمکني جګړه روانه ده د پاکستان د استخباراتو جنرالانو له لوري، دا د همدغه خبرو د تسلسل جګړه ده چې د ترامپ په هدایت او د هغو په ملاتړ پاکستان دغه جګړهیز قرارداد ترلاسه کړی دی. امریکا و ناتو پس از 2 دهه حضور نظامی در 3 آگوست 2021 افغانستان را ترک کردند. این خروج که از سوی بسیار آشفته توصیف شده در دوره ریاست جمهوری جو بایدن انجام شد و طی بیش از 4 سال گذشته همواره با انتقادهای جدی دولت کنونی امریکا همراه بوده است. سپاسگزاری میکنیم از همراهی شما تا این دم. به همین ترتیب رسیدیم به پایان بسته خبری این ساعت از میز خبر آفاق. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.